حالا این آقا که تازه آمده در ایالات متحده میگه شما باید از آمریکا متشکر باشید، از دولت اوباما متشکر باشید. چرا متشکر باشید؟ هیچ متشکرم نیست. همان تشکیلاتی بود که این تحریم‌های سنگین را به نیت فلج کردن جمهوری اسلامی و ملت ایران بر ملت ایران تحمیل کردن. امیدشون این بود که فلج بکنن. البته به این امید نرسیدن و هرگز نخواهند رسید و هرگز هیچ دشمنی نمیتوانه ایران رو فلج کنه. میگه متشکر باش. نه خیر، اصلا متشکر نیست. چرا متشکر باش؟ به خاطر تحریم ها، به خاطر ایجاد داعش، به خاطر به آتش کشیدن منطقه. سوریه رو به آتش کشیدن، عراق رو به آتش کشیدن. چرا باید متشکر باش؟ به خاطر حمایت از فتنه انتخابات در سال 88 در کشور. از اون طرف به بنده نامه می نویسه و اظهار ارادت و محبت و همکاری میکنه، از اون طرف علنا صریحا از فتنه‌گر حمایت میکنه و میگه ما پشت سر شما ایستادیم و دنبال فتنه ایجاد کردن در کشوره. چهره نفاق، همون دستکش مخملینی که روی پنجه آهنی کشیده شده بود که من این رو بارها گفتم. اینه دیگه. ما هیچ تشکری نمی کنیم. ما میدانیم که چه کار میکردن، میفهمیم که اونا چه کار میکردن. این میگه از اون تشکر کنید، از منم بترسید. نه، از شما هم نمیترسید. اینی که گفته بشه روز 22 بهمن مردم جواب این تهدیدها و این حرفها رو در خیابان خواهند داد. روز 22 بهمن نشان میدن که ملت ایران در مقابل تهدید چه موضعی میگیره. نه خیر، از تهدید کسی هم ما نمیترسیم.